وقتی از کنار یه خانومی رد میشین و اون خانوم بوی عطر کوکو مادمازل یا میسیور یا مثلا بلک ارکید تام فورد بده، چی در موردش فکر میکنین؟ فکر میکنین چه خانوم خوشبوییه یا چه با کلاسه، چه شیکه؟ یه همچین چیزایی میاد تو ذهنتون دیگه. حالا اگه از کنار همون خانوم رد بشین و بوی مرغ سوخاری یا همبرگر و پیتزا بده، نظرتون در موردش چیه؟ فکر میکنین توی فست فودی کار میکنه؟ یا مثلا بوی خون یا جسد بده، اون وقت چی؟ قضیه دارک شد نه؟ تعجب کردین؟ امروز میخوام 10 تا از عجیب ترین عطرهای دنیا رو مورد بررسی قرار بدم، پس با من همراه باشین. درود، خیلی خوش اومدین به ویدیو دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیونازه. امروز اومدم تا در مورد عجیب ترین عطرهای دنیا باهاتون صحبت بکنم. 10 تا که کمه، به نظر من صدها عطر عجیب تو دنیا وجود داره، ولی خب من چند تاشون رو گلچین کردم و میخوام تو این ویدیو مورد بررسی قرار بدم. البته فکر کنم ویدیوم 2 تا بشه چون یکم طولانی میشه و برای اینکه حوصلتون سر نره 2 بخشش کردم و امروز میخوام بیشتر در مورد عطرایی که یکم فانن و یکم جذابن و یکم حالت شوخی دارن باهاتون صحبت بکنم و ویدیوی بعدی یکم دارکتر میشه، یکم قضیه عجیب تر میشه و اگه عاشق فیلم‌های ترسناکین به نظر من ویدیو دوم رو از دست ندین. وقتی بهتون میگم عطر 100% یاد گل‌های خوشبو میافتین و تمام عطرسازها تو این همه سال دنبال گل‌های خوشبو هستن، دستچینشون میکنن و ازشون عطرها با رایحه‌های مختلف درست میکنن و وارد بازار میکنن. حالا یک سری از برندها هستن که اومدن و یه جورایی قانون شکنی کردن و بوهای نوستالژی درست کردن. درسته، بوهای نوستالژی. و باید بهتون بگم یکی از اون برندها که چون برندهای این مدلی خیلی زیادن ولی میخوام در مورد یکیشون فعلا باهاتون صحبت کنم. یک برند آمریکایی هستش برای سال 1996 به اسم دیمتر فرگرنس لایبرری که اومده و نوت‌های نوستالژی رو به صورت عطرهای تک نوتی تولید کرده و روونه بازار کرده. خب چی بهتر، ما دهه 60 ها همیشه عاشق بوی بارون، بوی خاک خیس، بوی جنگل، بوی کتاب، عاشق این چیزا بودیم و باید این مژده رو بهتون بدم که تمام این عطرها ساخته شدن و چقدرم جالبه برای هدیه دادن. نوت‌هاشون خیلی جالبه، عطرهای تک نوتی مثل نون توست، مثل بوی بارون، بوی اسکناس، بوی بنزین، بوی خمیر بازی، یعنی 10 ها عطر این مدلی این برند تولید کرده. اصلا برای کادو دادن چقدر جذابه. کسی که عاشق کتابه یا کسی که عاشق بوی چوبه، دیدین وقتی آدم یه تخت و کمد نو میخره و توی خونه میاره چه بوی خوب چوبی در واقع تا چند وقت توی خونه هست. من که خودم یکی از عاشقای این بوام. میتونید این عطر رو بخرید و حتی هدیه بدین. و 10 ها عطر این مدلی مثل حتی عطر سوشی، پاپ کورن. یکی از این بوها حتی بوی پیتزایی که بوی گوجه، آویشم و خمیر پیتزا میده. حالا جالبیش کجاست؟ برند برگر کینگ اومده از همین در واقع استفاده کرده برای بازاریابی، شوخی و فان و یک عطری به اسم فلیم رو طراحی کرده سال 2008 و بیشتر جنبه فان و شوخی داشته این عطر. حالا اگه عکسش رو پیدا کنم براتون میذارم، یکم ممکنه بی‌کیفیت باشه چون قدیمیه. بوی گوشت کبابی، فلفل، مشک و آتیش هستش و میخواد اون بوی همبرگر رو در واقع تداعی بکنه. و وقتی دیدش که خیلی این حالا اسپری یا بادی میست رو درست کرده و مورد استقبال مردم قرار گرفت، سال 2015 اومد عطرش رو درست کرد. اتفاقا خیلی شیشه جذابی هم داره به اسم فلیم گریل. باید بهتون بگم اینا همه نسخه‌های محدود هستن و لیمیتد ادیشنن و اونقدر نمیشه به راحتی توی بازار پیداشون کرد، مگر اینکه حالا توی ایبا و کسایی که حالت کلکسیونری این عطر رو خریداری کردن به فروش بذارن، وگرنه دیگه این عطر تولید نمیشه. اگه تا اینجا ویدیو خوشتون اومده حتما لایک بکنید، شیر بکنید و اگه کانال رو سابسکرایب ندارین حتما سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. و بعد از اون یکی از شعبه‌های پیتزا هات توی کانادا اومد از این ایده استفاده کرد و برای جشن 100,000 تایی شدن صفحه فیسبوکش عطری رو با بوی پیتزا در واقع تولید کردش. دیدیم وقتی در جعبه پیتزا رو باز می‌کنیم چه بوی خوبی داره، بوی خمیر، پنیر،
پنیر، گوجه، آویشن یه همچین عطر رو تولید کردش و برای کسایی که توی اون صفحه فیسبوک درخواست دادن برای این عطر ارسال کردش، البته به صورت مجانی و یه جورایی جایزه و حالا گیفت هایی که به طرفدارا داده میشه. و این تازه شروع کاره. KFC هم یکی از شعبه هاش توی اسپانیا میاد از این ایده استفاده میکنه و برای کریسمس سال 2023 یک عطر رو تولید میکنه که بوی مرغ سوخاری میده. بله، شیشه این عطر هم شبیه یک رون مرغ سرخ شده هستش و در ازای اینکه ازشون غذا بگیرید میتونید اون عطر ازشون خریداری کنید. فکر میکنم یک عطر 30 میلش مثلا $3 یا $4 بوده. کاربرا گفتن که زیاد شبیه بوی مرغ سوخاری نیستش و اولش خیلی فرش و مرکباتیه و بعد از مدتی دودی فلفلی گرم و شیرین میشه. ترکیبات عطر الهام گرفته شده هستش از 11 تا اون ادویه محبوب و معروف KFC و تلاش شده در رایحه این عطر منعکس بشه. Oduardo, le nouveau parfum de KFC. Oduardo. Alors on danse. Oduardo. Pain au chocolat. Ciseaux. Oduardo. El nuevo perfume de KFC. و باید بهتون بگم یکی دیگه از شعبه های KFC توی انگلیس برای سال 2024 و کمپین بهار و معرفی منوی جدیدشون میاد عطر نامبر 11 اود BBQ رو وارد بازار میکنه و باید بهتون بگم کاربرا گفتن که یه بوی دودی، زغالی و ادویه‌ای و فلفلی داره و میشه بهش یکم جدی‌تر نگاه کرد و یکم فراتر از شوخی و طنزه. میشه به عنوان عطر روزمره هم ازش استفاده کرد. موندگاری قابل قبولی داره و بوی خوبی هم داره. خب یک مژده بدم به کسایی که عاشق مرغ سوخاری ان. KFC اومده یه خوشبو کننده ماشین درست کرده که دقیقاً بوی مرغ سوخاریش رو میده. من که اصلاً از اینکه ماشینم بوی غذا بده خوشم نمیاد. تا چند روز این شیشه های ماشین رو پایین نگه میدارم تا اون بوی غذا کامل بره بیرون. حالا فکر کن ماشین دائم بوی مرغ سوخاری بده. البته بگم بازم برای کسایی که عاشق مرغ سوخاری هستن توجیه پذیره و مطمئنا خوششون میاد. و بعد از اون پیتزا دومینو اومده یک عطر رو شبیه یک برش پیتزا به شکل مثلث طراحی کرده برای ولنتاین 2025 و اومده عکس یک مرد جذاب سیکس پک دار رو گذاشته، کنارش هم شیشه عطر رو گذاشته و بعد نوشته کدوم از نظر شما جذاب تره. دیگه خودتون قضاوت بکنید. و این عطر بوی پیتزای پپرونیشون رو میده و گفتم که عطر 30 میل بوده و برای مسابقات آنلاینشون به عنوان جایزه در نظر گرفته شده بوده. خب برای عاشقای چیتوس هم من اینجا عطر دارم. نگران نباشین، فکر کردیم فقط برای کسایی که عاشق فست فودن عطر داریم. نه، عاشقای چیتوس. بهتون بگم عطری درست کرده چیتوس، اون هم باز هم برای تبلیغات و فان و کاربرا گفتن یک بوی لیمویی و پنیری داره، مثل اینکه چیتوس وقتی میخورین سر انگشتتون میمونه چه بویی میده، اون عطر هم دقیقاً همین بو رو میده. Your scent captivates, powerful, with plenty of bite, a wafting whiff of pungent desire. You're sharp, a stinking, lustful cloud of aged cheddar, pervasive, fermented passion, the smell of hunger, unexpected, yet undeniable. Chido by Chester, dangerously cheesy. بریم سراغ عطری به اسم استیلتون. بله، برای پنیر استیلتون هست. شیشهش به نظر من خیلی جذابه. شکل اون پنیر بلوچیز، اون رگه های آبی داخل این شیشه به نظر من خیلی جذابه. خود تولید کننده گفته این یک عطر جدی هستش و مخاطبا میتونن استفادهش بکنن و سعی داشتن رایحه خاکی و میوه‌ای پنیر بلو استیلتون رو شبیه سازی بکنن. حالا من واقعا نمیدونم که تو این کارشون موفق بودن یا نه. حتما نظرتون رو تو کامنت ها برای من
برام بنویسین در مورد این عطرها. کدوم عطر رو دوست دارین تجربه کنید، کدوم عطر رو دوست دارین هدیه بدین و به نظرتون این عطرها شوخی ان یا میشه روزمره ازشون استفاده کرد. ویدیوی بعدی رو اختصاص میدیم به عطرهای عجیب و غریب، هنری و کانسپچوال. پس ویدیوی بعدی رو از دست ندین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار.